زویا آخرین نشونه ازمی رو داره. چطوری اینو به پدرت بفهمونم پسرم؟ آخه حرف بابا هم درسته. از کجا بدونیم اون بچه ازمیره یا نه؟ شاید زویا دروغ میگه. زبون زن میتونه دروغ بگه، اما چشماش نه. چشماش آینه دلشن. توش هر درد، خوشی یا غمی رو میشه دید. من تو چشمای زویا نگاه کردم، اون دروغ نمیگه. من مطمئنم که زویا حقیقتو میگه. آدمای درست با دردشون میجنگن، اینطوری فرار نمیکنن. زویا نصف شب از خونه فرار کرده. چی میگی نایلا؟ راست میگم مادر جان، با گوشای خودم شنیدم. اگه راست میگفت پس چرا از خونه فرار کرد؟ اگه فرار نمی کردم پس چی کار می کردم؟ راه دیگه ای نداشتم. نمیتونم این بچه رو بکشم مریم. این آخرین یادگاریه که از ازمیر دارم. چطور میتونم نابودش کنم؟ من واقعا نمیفهمم چرا خاله با عمو باهات این کارو کردن. اونا باید کمکت میکردن. پدر و مادری که همش نگران حرف مردم هستن نمیتونن به بچهشون کمک کنن. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावा चकलो के तेरा करा इंतजार